سربازان امریکایی را اسیر گرفتیم. ترامپ را به سادگی رها نمی‌کنیم و باید قیمت خون خامنه‌ای را سنگین تر بپردازد. علی لاریجانی در حال این موردها را بیان کرده که ایران بار دیگر به کویت، قطر و بحرین حمله کرد. اسرائیل و آمریکا شهرهای گوناگون ایران را بمباران کردند و جمهوری اسلامی به تازگی اعلام کرد از کشورهایی که به ایران حمله شود به آنها حمله می‌کند. تهران با موشک خیبر حیفای اسرائیل را هدف قرار داد و خاورمیانه در آتش می‌سوزد. سلام، به این بخش خبر و تحلیل از یک خوش آمدید. من احمد شاه شکوهمند میزبانتان در این برنامه هستم و این مهم ها را بحث میگیرم با دکتر سید بلال احمد فاطمی، آگاه ارشد روابط بین الملل که از لندن به ما پیوستند. آقای فاطمی، بسیار ممنون که فرصت دادین. با توجه به این تنش‌های بیش از پیش، حالا در شبکه‌های اجتماعی از مقام‌های دو طرف میشنویم، از آقای پزشکیان، ترامپ این طرف و جنگی که در میدان جریان داره و پالایشگاه نفتی مورد حمله قرار گرفته و همچنان ایران به کشورهای کویت و قطر بار دیگر حمله کرد. جنگ به کجا میره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام با شما و بیننده های سرویس خبری شما. علیکم سلام. خب بیاین ایره اتو زیر غور بگیریم که کدام طرف آمادگی بیشتر داره. قرار گفته های استراتژیستای غربی ترامپ و گروه ترامپ در دام اسرائیل افتاد و اسرائیل خودش هم استراتژی و برنامه را برای جنگ درست نکرده بود و امریکا هم برابر نکرده بود. حال در دامی که افتادن رای را که میپالن، رای بیرون رفتن ندارن. الیگارشی به حساب بگدودی عمل کردن بدون ازی که یک فکر داشته باشن، با یک تصور و یک برنامه داشته باشن. تمام جنگ هایی که قبلی امریکا میکرد یک برنامه، آغاز برنامه، پلان بی، پلان سی و بیرون رفتن می داشت. اینا نه پلان بی و نه پلان سی را داشتن، بلکه حتی رای بیرون رفته هم ندارن. در مقابل ایران به این جنگ که در آمده با یک پلان و استراتژی بسیار منظم در آمده. اول میزایلای کنپی و سابقی خود استعمال کرد، تمام لوازم از اینا را مفلوج کرد. در قدم دوم سیستم راداری از اینا را از بین برد، سیستم میزایلای از اینا را از بین برد و همچنان از رادارهای اضافی زیر زمینی از اینا را از بین برد، هم در اسرائیل و هم در شرق میانه. و بعد از او در مرحله فعلا ایران در مرحله سوم قرار دارد. در این مرحله رادارها در شرق میانه از بین رفته، انترسپترها از بین رفته، راکت های پیترایت اسرائیل 50%ش ختم شده، تا 70% از بین رفته. بنان وقتی که اینا حمله میکنن اهداف خود به آسانی میزنن و نو اینا با میزایلای پیشرفتی خود دست زدن، یعنی فتح 4 و خیبر شکن 4 و همچنان قبل از اینا راکت های کلستر استعمال کردن، یعنی خوشه‌ای، که دو اینا اهداف چندگانه را در یک زمان زدن. بنان از این معلوم میشه که میگه ایران حال دست بالاتر داره نسبت با وجود که سر و صدا از غربی ها بالاست، غوغا و پروپاگاند و چنل ها از اونها زیاد است که دارن میگن ما ایران زدیم، ایران تضعیف کردیم، ایران باید تسلیم شه و ایران دیگر راه نداره، تمام کارایش تمام کردیم. اما معلوم میشه که ایران با قدم به قدم داره به طرف اهدافی که داره به اون میرسه. یکی است که آل شروع کرده به فتح 4. فتح 4 یکی از میزایلایی است که بنکر شکن است، یعنی بنکر بستر است. آل اینا شروع کردن که اسرائیلیا که در زیر بنکرها پتستن، این میزایلا آلی او جای میزنه، چرا که چیزی نیست که دمیروی از این میزایل آلی بگیره. این مرحله دیگه است. در عین حال در شرق الاوسط، در خود کشورهای عربی در خلیج میزنن به حساب اموجهای اساسی را که تابال نزده بودن، مثل که امروز حمله کردن، به حساب 24 ساعت گذشته که حمله کردن بالای مرکز دیتابیس آمازون حمله کردن و کاملا او را از بین بردن. و با شما معلوم است که آمازون نه تنها به دستگاه به حساب استخباراتی و ساتلایتی از اینا بود، بلکه یک مرکز تجارتی و به عین حال مرکز ساینس و تکنولوژی ای کلاود از اینا بوده. او را کاملا مسمار کردن، یک ضربه بزرگ دیگر از رساندن و این در زمانی زدن که دونالد ترامپ با بسیار افتخار میگفت که پزشکیان عذر کرد، جاری کرد و از عربا
به حساب عذرخواهی کرد و این نشانه شکستش است. در می زمان کوی گپ میزد این میزایل رفت و او جای زد و برش نشان داد که ما عذر به از خاطر از این نکرده بودم که ما جای توره نمیزنم، ما مراکزی توره میزنم، مگم عذر ما از خاطر عزیز که کشورهای اسلامی و همسایه است، ما اونا را هدف من نیست و اونا باید را درک کنن که ما دشمن خدا باید بزنم، چرا دشمن در خانه شما به مقابل ما پد شده. بنان استراتژی ایران کارم کرده، قدم به قدم به پیش میره و آخرین قدم دیگه شنی است که تمام بنیادهای امریکا را در منطقه مسمار میکنن، مثل دستگاه کلاود آمازون، ولی کاملا امازون کلاود دیتا سنتر برش میگن، این کاملا از بین بردن و این خودش یک علامت ازمی است که گلم امریکا را از منطقه جمع میکنه. سیستم راداریش زد، سیستم دفاع میزایل هواییش از بین برد، میدان هواییش زد، فلیت پنجم بحریش زد، در خود اسرائیل یک حال بند کرده که او اسرائیل از شرم نشان دادن نمیتونه، هیچ میدیا را اجازه نمیته از اینجا را کنه که نشان میته، از اونا را کس نشان نمیته، اونا در بسیار حالت بد هستن، حتی خود نتانیاهو کم کار میکنه زیاد گریان میکنه، حالتش تا این درجه خراب است. بنان استراتژی ایران داره کار میکنه و دست بالا داره، با وجود از اینکه ضربات از طرف امریکا بیشتر است. خود دونالد ترامپ ادعا کرد که 3000 حمله بالای ایران انجام داده تا بسیار سپاسگزار. حالا از رسانه‌های غربی و نزدیک به ایالات متحده آمریکا و نحوی وابسته به ایالات متحده آمریکا شنیدیم، از زبان مقام‌های آمریکایی به تکرار شنیدیم، گفته شد که پرتابگرهای جمهوری اسلامی ایران در واقع مورد هدف اصلی اسرائیل و آمریکا در چند روز جنگ پسین بوده. همچنان که گفته شده ذخیره و انبارهای سلاح و تسلیحات تجهیزات مورد حمله قرار گرفته. فکر میکنین اگر این پرتابگرهای موشک که جمهوری اسلامی ایران مورد هدف قرار بگیره که گفته میشه تا 70 تا 90% از بین رفته، اگر این گونه باشد توان نظامی جمهوری اسلامی ایران به چالش کشیده نمیشه؟ نه، اگر حقیقت داشته باشه کشیده میشه. از عمل ببینید که در فایر کردن میزایل کدام تغییر آمده، در تعدادش کدام کمی آمده، نامده. بنان او گپ از اونا درست نیست. دستگاه های از اینا فعال است، میزایل های از اینا فعال است و ایران باید بیاد داشته باشید که ایران 120 شهرک میزایل در زیر زمین داره، یک دانه نیست، دو تا نیست، 120 شهرک زیرزمینی میزایل داره و در دو روزی که دیروز و امروز روسیه هم کمک‌های نظامی تازهش با میدان هوایی تا شده و از چین هم تا شده. بنان از همکاری از کشورها هم ادامه داره. در سیستم زدن از این جاها چینایا کاملا همکاری کردن، بسیار همکاری کردن. کاری را که جی پی اس چینایا کردن تمام سیستم ایران کردن نمیتونست. جی پی اس از اونا بود، اونا برای جی پی اس نمیگن. جی پی اس چون ظاهرا از وزارت خارجه چین شنیدیم که گفت موقف ما بی‌طرفانه، عادلانه هست و ما دخیل در این جنگ نیستیم. فکر میکنین حمایت‌های غیر مستقیم و پنهانکارانه به جمهوری اسلامی میکنن؟ ببینن این بازی را کل دنیا میکنه. همه امریکا در پای اوکراین نیست. بله. با روسیه میشینه صحبت میکنه، اونجا میزایل بهترین میزایل خود روان میکنه که بزن روسیه را. بله. این بازی را امریکا هم درک میکنه، در این انتقاد هم کرده نمیتونه که برادری کار نکه، خود در جای نمیکاره میکنه دیگه هم با تو میکنه. این بازی دیگه مستقیما چینایا نمیان، چرا که مستقیما چینایا اگه درگیری جنگ شوند یکی از سیستمای پالیسیای امریکایی نمی است که وقت دشمن خود درگیر یک جنگ کنه او را میکشانه و چین نمیخواد که درگیر جنگ با امریکا شود تا ای را بکشه. او خود بیرون نگاه میکنه اما همکاری میکنه و میفهمه که بعد از ایران نوبت چین است. بعد از ایران نوبت چین است. اینا به نوبت چین که میفهمه که از او که با ما روبروی می جنگ میکنه و اقتصاد و هر چیز متبا میشه، خوب کویی است که با ایران کمک کنم و بزنم و پایش در اینجا بشکنانم. بنان چینایا دارن همکاری میکنن. اما سیستم جی پی اس اصلا سیستم امریکایی است. از چینایا ابدوس یا ابدی 2
است. یعنی به این رقم چیز نام داره. اونا از اون سیستم کار گرفتن که از جی پی اس امریکایی که قوی کار کرده. اگه جی پی اس امریکایی قوی کار میکرد اینا باید اول مفلوج میشدن. و این گپا ما بر شما در برنامه‌های 15-20 روز قبل میگفتم، همیشه من تشریح میکردم که هر کدامی که دست بالا پیدا کرد دوم در زیر میزنه. اگه جی پی اس امریکایی اینا را به حساب فریز میکرد، منجمد میکرد، باز اونا دست بسیار بالا پیدا میکردن. و اگه اینا موفق شدن بنان امریکا، و شما دیدین که اینا موفق شدن، اینا تانستن که در مرحله اول حمله امریکا اینا سیستمی از اینا را رادار در قطر که بود، در بحرین که بود، در اوجه و در امارات متحده او را مفلوج ساختن. وقتی مفلوج ساختن تانستن که کشتی چیز ابراهام لینکن بزنن. اگه او را مفلوج نمیکردن کشتی را زدن نمیتونستن. اگه او را مفلوج نمیکردن فلیت 5 زدن نمیتونستن. اگه او را مفلوج نمیکردن العدید زدن نمیتونستن. بنا در اینجا اینا چینایی ها کافی هم کاری کردن، با موقع هم کاری کردن و سیستمشان برتری خود، سوپریوریتی خود بالای امریکایی‌ها نشان داده. بسیار تشکر. از زبان مقام‌های جمهوری اسلامی، با معذرت از زبان مقام‌های ایالات متحده آمریکا شنیدیم. مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا هم صحبت کرد و گفت که حمله‌های ایران و موشک پراگنی‌های جمهوری اسلامی تا 90% کاهش یافته. چقدر فکر می‌کنید مورد درستی باشه؟ نه، ما او را قبل مرتان رد کردم و درست نیست. اگه این درست می بود در امریکا حرکت‌های شروع شده. 70 سناتور امریکایی مسوده قانون را آوردن که هر چیز زودتر بمبار ایران باید متوقف شود، چرا که به حساب خود امریکایی همین جنگ فعلی جنگ خلاف قانون است. چرا که به اساس قانون امریکا رئیس جمهور باید به کانگرس برای اجازه بگیره. از کانگرس اجازه نگرفته. بعضی اسلحه است که مصرف از او به اجازه کانگرس صورت میگیره. او اسلحه ها را استعمال کردن در ایران بدون از اینکه از کانگرس اجازه بگیرن. بنان در اینجا اینا تخلف کردن از قوانین خودم و 70 سناتور در مقابل از ایستاده شده، گفته که این کار خلاف قانون بوده. تو باید قبل از اینکه حمله میکردی تو باید با کانگرس میآمدی، این موضوع را با ما شریک میساختی. اینا پول ضرورت دارن. میفهمید تخمینی جنگ امسال برای 1 سال آینده در این مقطع میگن 400 میلیارد دلار مصرف داره. فعلا جنگ در یک هفته 4 میلیارد دلار مصرف کرده. 50 میلیارد دلار اینا عاجلا کار دارن تا تجهیزات جدید را به کمپانی ها آردر بتن. این کلی چیزایش که باید از کانگرس اجازه گرفتن میشد، از کانگرس اجازه نگرفتن. آقای فاطمی، کوتاه لطفاً جنبندیتان نظر به وضعیت جاری، حالا این آمادگی ها و حمله های اسرائیل آمریکا اون طرف، واکنش های جدی و بسیار قدرتمند جمهوری اسلامی ایران، فکر میکنین سرنوشت جنگ در خاورمیانه در نهایت امر به نفع کی تمام خواهد شد؟ اتاق جنگ اسرائیل و اتاق جنگ امریکا در اونجا اونا میگن که وضع اسرائیل خوب نیست. بله. اگر اسرائیل نجات ندن، اسرائیل چیزی نمانده او را میزنه ایران. و ایران تو فکر میکنه که این چانس را که حال به دست آورده ایره دوباره به دست آورده نمیتونه. این وقتش است که باید بزنه، هم گلم امریکا را از خلیج فارس جمع کنه و همچنان اسرائیل آنقدر بزنه که دیگه برای چند 100 سال دیگه خب بازی دیگه سر خود بلند نکنه. چرا که امریکا از منطقه برای و این یتیم در اینجا تنابانه، باز برش حماس و حزب الله کافی است، باز از هم خود خلاص کردن نمیتونه. و کشورهای عربی رو شما میبینن که اونا درک کردن که چرا که اونا خودشان امریکا را کشیده نمیتونن. ایران یک جمله برشان گفت که شما اگه میخواین که من راکت نزنم، از امریکا بخواین که از کشورهایتان برایه. و این جرأت اونا ندارن که بگن. و این جرأت روز پیدا خواهد کردن که ایران پاهای امریکا و اسرائیل اینجا تضعیف کنه، این کشورها خود به خود اونا را میکشه، دوباره پایگان نمیته و روابط خود با ایران و با جد. و شما دیدین که محمد بن سلمان دیروز زنگ زده با پزشکان صحبت کرده. اینی صحبت کردنش خودش معنی از این داره که او صحبتایی را که دونالد ترامپ میکرد که محمد بن سلمان بر ما گفته که بالا از این حمله و اونا میخوان که در مقابل ایران ایستاده شوند، این نشان میده که اونا نمیخوان در مقابل ایران ایستاده شوند. سپاسگزار. دکتر سید بلال احمد فاطمی، آگاه ارشد روابط بین الملل، ممنون حضورتان در برنامه خبری تحلیلی امشب ما از لندن. و بیننده های عزیز، همکارم ندیم بهرام در همین مورد گزارشی آماده کرده که با هم میبینیم.
همزمان با ادامه حمله‌های ایالات متحده و اسرائیل بر ایران، منابع آگاه گزارش دادند که ارتش جمهوری اسلامی پایگاه امریکا را در قطر و کویت موشک باران کرده است. در همین حال مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری ایران، با عقب نشینی از گفته‌های دیروز خود اعلام کرده که ارتش ایران به هر گونه تأسیسات نظامی امریکا در کشورهای منطقه حمله‌های را شدت می‌بخشد. اما اتفاقی که داره رخ میده اینه که از هر کشوری بخوان به خاک ما حمله کنن و تجاوز کنن، طبیعتا ما مجبوریم جواب اونها رو بدیم و این چیزی رو که میخوایم جوابشون رو بدیم معنیش این نیست که ما با او کشور دعوا داریم، معنیش این نیست که ما خدای نکرده میخوایم مردم اونجا رو ناراحت بکنیم بالاجبار، چون به ما حمله کردن مجبوریم جوابشون رو بدیم و هر مقدار این فشاری که اینا وارد میکنن بیشتر باشه، قدرت برخورد ما طبیعتا بیشتر خواهد بود. سخنگوی قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا نیز گفته که در حمله‌های شدید ارتش نظامی ایران و پایگاه‌های امریکا در کشورهای منطقه شماری از افسران امریکایی کشته و زخمی شدند. همزمان علی لاریجانی، دبیر عالی شورای امنیت ملی ایران، هشدار داده که ایران انتقام کشته شدن رهبر جمهوری اسلامی را از رئیس جمهوری ایالات متحده خواهد گرفت. آقای ترامپ باید یک کمی ونزوئلا زیر دهنش مزه کرد و فکر کرد میتونه فوری این کارو بکنه. حالا گیر کرده، ولش نمی‌کنی. این باید تاوان اینو بده. ایشون رهبر ما رو کشت، به شهادت رسوند، ولش نمی‌کنی. مردم ما رو به شهادت رسونده. بیش از 1000 تا از مردم ما به شهادت رسیدن. این ساده نیست. با این حال آکسیوس گزارش داده که ایالات متحده و اسرائیل گزینه اعزام نیروی ویژه در خاک ایران برای تصرف یورانیم های غنی شده جمهوری اسلامی را در طرح جنگ با ایران را بررسی دارند. همزمان دونالد ترامپ، رئیس جمهوری ایالات متحده، در گفتگو با خبرنگاران تاکید کرده که واشنگتن تا زمان جنگ را ادامه می دهد که جمهوری اسلامی جز تسلیم شدن چاره نداشته باشد. عملیات بر ضد جمهوری اسلامی ایران نباید 47 سال به تأخیر می افتاد. این روند تا زمان ادامه خواهد داشت که طرف مقابل تسلیم شود یا دیگر توان ادامه جنگ را نداشته باشد. با این همه ترامپ نشانه از حمایت روسیه از ایران در جنگ جاری نمی بیند و وزیر خارجه چین می گوید باید هرچی زودتر درگیری میان امریکا اسرائیل با ایران متوقف شود و راه دیپلماسی از سر گرفته شود. به همین ترتیب رسیدیم به پایان مجموعه خبرهای ساعت 10 شب از تلویزیون جهانی 1. از توجه و همراهی شما سپاسگزار. وقتتان بخیر و خدا نگهدار.